خدای مهربانم، از تو سپاسگزارم که مرا در مسیر رشد شخصی قرار دادی. از تو برای تمام راهنمایی‌ها و روشن کردن مسیرهای تاریک زندگیم سپاسگزارم. در مواقعی که هیچ کس کنارم نبود، تو رهایم نکردی و همچون پدری مهربان دستانم را گرفتی تا از مسیرهای سخت و طاقت فرسا عبور کنم. خدای مهربانم، از تو سپاسگزارم که فرصت زندگی کردن و نفس کشیدن را بهم دادی تا بتوانم از نعمت‌هایت استفاده کنم. تو را دوست دارم معبود من. هر چقدر بیشتر میشناسمت پی میبرم که من و تو یکی هستیم، ولی سالهای سال دنبال تو در آسمانها میگشتم. خوشحالم که از رگ گردن هم به هم نزدیکتریم. دوستت دارم خدای مهربانم.